یاد میگیریم و جزو مهمترین نکاتی هستش که یاد میگیریم نحوه صحیح گذاشتن دستمون روی سازه. همونطور که میبینیم ما باید انگشت‌های دستمون رو طوری روی دکمه‌های پیانو که بهش کلاویه میگیم قرار بدیم که مچمون نخوابه این شکلی، مچ خیلی نیاد بالا، مچ صاف طوری که اگر من یه مداد روی این مچم قرار بدم و شروع کنم ساز زدن، این مداد نباید از دست من بیفته. مچم رو صاف قرار میدم، با این قسمت انگشتم شروع میکنم به نواختن. پس دستتون رو اینجوری نذارین، اینجوری دقیقاً سر انگشتم و مچم هم صافه و هر کدوم از انگشت هم روی یکی از این کلاویه ها قرار میگیره. میبینین به هر کدوم از اینا میگیم کلاویه های سیاه، کلاویه های سفید. پس هر کدوم از انگشت ها روی یکی از این کلاویه ها قرار میگیره و مهمه که بتونم دستم رو صاف بذارم. نکته دوم، بهتره که حتما انگشت‌های دستتون ناخن‌های کوتاه داشته باشه. حالا الان من استثناء ناخن‌های انگشتم بلنده، ولی برای اینکه بتونین راحت‌تر انگشتاتون رو بذارین، مخصوصا وقتی تو دوره‌های اول آموزش پیانو هستین، بهتره که ناخن‌هاتون رو کوتاه بکنین تا به راحتی بتونین انگشتاتون رو روی ساز قرار بدین.